سلام دوستان بی‌نظیرم، خوش اومدین به کانالی که با شما معنا پیدا میکنه. امیدوارم زندگی براتون پر از رنگ‌های شاد و هر روز یه اتفاق خوب منتظرتون باشه. شما بهترین ها هستین و من هم از صمیم قلب ازتون میخوام همراهی کنید و ازتون تشکر میکنم. اگر از صدای من رضایت دارید، دوست دارید که منم بیشتر و با انگیزه بیشتر و با حال خوب براتون فعالیت کنم، کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن ویدیو از من حمایت کنید. حالا وقتشه که بریم سراغ داستان که از اول تا آخرش رو شما میشینید و طوریه که شما رو میخکوب میکنه. آماده اید؟ بریم. شبهای زمستونی تهران همیشه بوی رمز و راز میده. خیابونای خیس از بارون، چراغای نئون که رنگی و وهم‌آلودن و صدای قدم‌هایی که توی تاریکی محو میشن. من آرش، یک راننده تاکسی اینترنتی ام. هیچ وقت فکر نمی‌کردم زندگیم توی شب سرد زیر و رو بشه. هیچ چیز از یک درخواست سفر شروع شد. ساعت نزدیک به 2 و من در حال برگشت به خونه بودم و میخواستم آخرین سفر رو قبول کنم. درخواست از محله نچندان خوشنام بود، اما کرایه بالاش وسوسه‌ام کرد. مسافر دختری با چهره پریشان، چشمای سیاه و عمیق بود، اما انگار چیزی درونش شکسته بود. سلام، شما آرش هستین؟ بله، بفرمایید. سوار شد و نشانی مقصد رو گفت. ویلای قدیمی توی شمال شهر. مسیر برام طولانی بود، هوا هم سرد و نمیتونستم پنجره رو باز کنم. دختر ساکت بود، اما نگاهش دائم به آینه ماشین، انگار منتظر بود کسی تعقیبش کنه یا فکر میکرد کسی داره تعقیبمون میکنه. همه چیز خوب بود. ازش پرسیدم حالت خوبه؟ چند ثانیه سکوت کرد. آهی کشید و گفت میشه تندتر برید، نمیخوام دیر برسم. احساس کردم چیزی درست نیست، اما من شغلم این بود که سوال نپرسم. با این حال وقتی ماشینی سیاه رنگ توی فاصله دور ما رو دنبال میکرد شکم بیشتر شد. خواستم چیزی بگم که گفت اگه خواستی مسیر رو عوض کن. اونا نباید بفهمن کجا میرم. گفتم اونا کیان؟ گفت فقط کمک کن، کرایه خوب بهت میدم. مسیر رو تغییر دادم و وارد کوچه‌های تنگ و تاریک شدم. حس می‌کردم وارد بازی خطرناکی شدم. دختر خودش رو فاطمه معرفی کرد، اما مشخص بود خیلی چیزا رو داشت پنهون می‌کرد. وقتی به نزدیکی مسیر و مقصد رسیدیم، او از من خواست ماشین رو خاموش و منتظر بمونم. گفت باید چند دقیقه داخل خونه بره و برگرده. گفتم صبر کن، ممکنه خطرناک باشه. اگه نگران این که من برم نترس، من نمیرم. گفت نه، هر چقدر پول بخوای بهت میدم، مثلا 2 برابر بهت میدم. گفتم پول مهم نیست برام، اما تو مطمئنی؟ لبخندی زد، اما اون لبخند بیشتر از روی ترس بود تا آرامش. از ماشین پیاده شد و وارد ویلای تاریکش شد. منتظر موندم، اما هر دقیقه که میگذشت نگران‌تر میشدم. همون موقع ماشین سیاه رو دیدم که با چراغای خاموش جلوی ویلا وایساد. یه مرد پیاده شد و به سمت ویلا رفت. دلم طاقت نیاورد، نمیدونم چرا، اما حس کردم باید برم کمکش کنم. یه باتوم کوچیک تو ماشین داشتم. اونو برداشتم و با آرامی از ماشین خارج شدم. با احتیاط به سمت ویلا رفتم. در نیمه باز بود و صدای بحث می اومد. صدا اینجوری بود که میگفتن فکر کردی میتونی فرار کنی؟ مدارکا کجان؟ صدای مردونه و خشن و تهدیدآمیزی بود. بعد صدای اون دختر خانم که اسمش فاطمه بود رو شنیدم که التماس میکرد من چیزی نمیدونم، به خدا چیزی نمیدونم. جرأت کردم وارد بشم. خونه بوی نم میداد. نور ضعیفی از یک لامپ همه جا روشن کرده بود. 2 مرد فاطمه رو گرفته بودن و به دیوار چسبونده بودنش و اون یکی پاکت کاغذی در دست داشت که انگار به زور از فاطمه گرفته بود. هی، دست از سرش بردارین. صدا محکمتر از اون چیزی بود که انتظار داشتم. برگشتن و با دیدن من لحظه‌ای مکث کردن، اما خیلی زود یکیشون به سمتم اومد و باتوم محکم رو گرفتم و در حالی که قلبم تون تون میزد با تمام توان به اون ضربه میزدم. مرد دوم به سمت من اومد، اما فاطمه فرصتی پیدا کرد و رفت. برو بیرون. فریاد زدم برو بیرون. اونم رفت. اما یکی از مردها پشت سرش میرفت. من با یه نفر دیگه درگیر شدم. ضربه‌ای به من زد و زمین خوردم. وقتی بلند شدم دیدم پاکت روی زمینه و برداشتم و فرار کردم. فاطمه رو دیدم که تو ماشین منتظرم بود. با سرعت رفتیم و سوار شدیم و گفتم بزن بریم. در حالی که ماشین رو با سرعت میرون گفت پاکتو داری؟ گفتم بله. میشه بگی داری چی کار میکنی؟ و نگاهی انداخت و گفت
این داستان طولانیه ولی بدون که اگه به دستشون میافتادم زنده نمیموندم. وقتی به جای امنی رسیدم پاکت رو باز کرد. تو چند تا عکس و یه فلش مموری بود. عکس‌ها تصاویری از مرد با یه چهره مشهور سیاسی بود که در حال انجام کارهای غیرقانونی. گفتم اینا رو از کجا آوردی؟ گفت من فقط یه کارمند ساده‌ام اما اشتباهی به این مدارک دسترسی پیدا کردم. ماجرایی که شروع شده و پایان نداشت. حالا من هم درگیر داستان شده بودم. فاطمه به من اعتماد کرد و گفت تنها جایی که میتونم این مدارک رو نگه دارم تویی. تو مسیر ماشین سیاه رو دوباره دیدیم. اما تصمیم فاطمه عوض شد. تصمیم داشت اون مدارک رو به دفتر یکی از خبرنگارا برسونه. تعقیبمون میکردن و این بار عزمشون جزم بود. قلبم تندتر میزد و ترسیده بودم. در نهایت به سختی تونستم فرار کنم اما وقتی به دفتر خبرنگاری رسیدیم او حاضر به کمک شد اما هشدار داد که این مدارک ممکنه جان ما رو خطر بندازه. حس عجیبی داشتم، ترس، امید یا هر چیز دیگه‌ای. ما مدارک رو به یک پلتفرم ناشناس ارسال کردیم اما این کار خیلی سخت بود. فاطمه دودل بود، دستاش میلرزید. گفت آرش اگه این کارو کنی دیگه برگشتی وجود نداره، میفهمی؟ من به اون اعتماد دادم که این تنها راهه. وقتی مدارک رو بارگذاری کردیم ارسال رو زدم. سکوت بین ما حکم فرما شد. احساس کردم نفس کشیدن برای هر دوی ما سخت بود. صدای اعلام موفقیت ارسال مثل ضربه آخر به طبل مرگ بود. از همون لحظه میدونستیم که زندگیمون برای همیشه تغییر کرده. همون شب خبرهای در مورد رسوایی بزرگ شنیدم. من و فاطمه کنار هم نشسته بودیم و هر کلمه‌ای که از تلویزیون پخش می‌شد بیشتر به هم نزدیک می‌شدیم. دستش رو روی دستم گذاشت و برای اولین بار لبخندی واقعی رو صورتش دیدم. گفت آرش تو تنها کسی بودی که به من اعتماد کردی. هیچ وقت اونو فراموش نمی‌کنم اما من و فاطمه می‌دونستیم که حالا زندگیمون هیچ وقت مثل قبل نمیشه. اون شب آخرین باری بود که فاطمه رو دیدم. بعد از ارسال مدارک با عجله خدافظی کرد و رفت. هیچ وقت نفهمیدم کجا رفت یا چه بلایی سرش اومد. گاهی اوقات توی خیابونای تهران قدم میزنم، چهرهشو یادم میاد. اصلا جستجوش میکنم اما میدونم که امیدی هست. زندگی من هم دیگه به حالت عادی بر نمیگرده. شبا کابوس میبینم و صدایی میشنوم که فکر میکنم صدای فاطمه است. آیا جایی میتونه برای زندگی پیدا کنه؟ این سوالا همش ذهنمو درگیر کرده. هر بار که به گذشته فکر میکنم احساس میکنم چیزی از وجودم کم شده. اما نگاهش، صداش، دستاش هنوز تو قلبمه. هر بار که به اون شب فکر میکنم قلبم فشرده میشه. یه کار درستی کردم؟ آیا میتونستم نجاتش بدم؟ این سوالا همیشه تو ذهنم میمونه. از همراهی گرمتون توی این داستان ممنونم. شما بهترین حس دنیا رو بهم میدین. اگه این ماجرا رو دوست داشتید یه قلب قرمز توی کامنت ها بذارید و یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید. هر نظری دارید حتما بهم بگید تا ویدیو بعدی هم. خدا یار و نگهدار.